سوال متوجه شما بود، لطفا اگر با پاسخ شما پردازیم. تشکر. طالب آوچی که فعلا اعلان میکنه اما هدف اول خوده که برای صلح و پایان جنگ اعلان میکنه، میگه باید قوای خارجی بیرون شود. ولی تمام گپ این نیست، به خاطر از اینکه همه طالبا یک وقتی اینجا میجنگید که قوای خارجی نبود. پس بنابراین ما یکی که خود اونها اعلام میکنه موجودی با موجودیت قوای خارجی مخالف است، یک مسئله. مسئله دیگه که اونها در صدد وقتی که آمدن اونها امارت اسلامی تشکیل دادن، اونا اگر مجال بیافه خواستش هم است، مگر اینکه با مانع بر بخوره این مشکل قابل دسترسی آرزو قابل دسترسی ندانه، بیاید قانون اساسی افغانستان بپذیره و یک مقدارم تعامل و تفاهم به وجود بیایه. بنابراین جنگی که طالبان با حکومت میکنه، اول چیزی که خودش اعلان میکنه موجودیت قوای خارجی یک مسئله، مسئله دیگری که وا در صدد تشکیل نظامی هستند که این نظام مطابق و اونم آرزوهای خود نمیبینه. من فکر میکنم ها به آسانی قانون اساسی افغانستان هم نخواهد پذیرفت. آقای اکبری، لحظه قبل بر ما خبر رسید که شما از نمایندگان مردم در ولسی جرگه در کنفرانس مطبوعاتی گفتند که تا زمانی که مسئله کوچی ها در مناطق مرکزی افغانستان حل نشوه، اونا حاضر نیستند در جرگه مشورتی صلح به عنوان نمایندگان مردم حضور پیدا بکنن. آیا شما هم در اون جمع هستین؟ دو البته شما میدونید که بحران فعلا در منطقه مربوطات ولایت میدان صورت گرفته که او سبب شده که وکلای مردم جامعه تشیع یا مردم ازاری افغانستان دست به تحسس میزنه. امروز روز چهارمش بود، یک جلسه مشورتی عمومی بود، در اونجا از مردم سوال شد، از مردم سوال شد که خب به این وضعیت اگر بحران حل نشوه، اگر قائله ختم نشوه، اگر وضعیت در همونجا که ناآرام شده به شدت مصیبت باشه، اگر این به وضع عادی برنگرده، آیا ما در جرگه صلح شرکت بکنیم یا نکنیم؟ که اون مردم گفتن نه. اما این تصمیم تانوز او کلا چی میکنه؟ این تصمیم گرفتن نشده و من پیش از اینکه او تصمیم بگیره ابراز نظر شخصی معذرت میخوام. تشکر. آقای استانگزی، سوال متوجه شما هست. تشکر بسیار زیاد. ما میخوایم که 3-4 نقطه را بسیار واضح خدمتتون عرض بکنم. اول به خاطر از اینکه وضاحت به وجود بیاد، ما گفتیم که دولت افغانستان دو سیاست پیش میگیره. و این سیاست از طرف مردم گرفتن، اول تأمین امنیت مردم افغانستان از اولویت درجه اول مردم افغانستان هستند. از او خاطر ما باید مکلف هستیم که نظام امنیتی خود را به اندازه قوی بکنیم که بالاخره برسیم به اون نقطه که امنیت مردم را گرفته بتونیم. این به معنای ازی است که هر کسی که جنگ ختم نمیکنه و امنیت مردم افغانستان را در خطر میندازه، مطابق قانون باید بر مقابل از او برخورد شود. در عین زمان ما نمیتونیم بگوییم که جنگ یگانه راه حلی است. و این را مردم افغانستان میگه، پارلمان افغانستان میگه و تمام متفکرینی که هستن همه با هم عقیده است که جنگ و نظامی یگانه راه حل نیست. ما باید به طرف جستجوی راه های حل دیگه برویم و ما باید انگیزه ای که مردم، یک تعداد از مردم ما که زیر فشار یا زیر ترور و یا زیر شرایطی که در منطقهشان برقرار هستن مجبور هستند که همراهی از وا باشند، باید زمینه برایشان مساعد شود و امی انگیزه ای که برای ما یک فرصت وجود داره که ما میتونیم اگر صلاح خود بگذاریم، اگر ما مخالفت قطع بکنیم، برای ما راهی وجود داره که میتونیم با یک پروسه صلح آمیز به نظام یک جای شویم. چرا ما این راه را قطع کنیم؟ با محصلین بسیار عزیز ما عرض ما ای هستند، واقعا متاسف هستیم که یک 20 روز تحصیل شما به عقب افتاد، از درس پس ماندین یا هر چند روز. خب عرض میکنم که یک سمسترتون خراب شد. اگر شما با امی ابتکار و یا با امی قربانی که داده حداقل زندگی یک نفر افغان نجات داده بتانین، یک بهای بسیار با ارزش است. اگر شما با اینمی بهایتان بتانین که در فکر جوانای اگر باشیم که در اطراف افغانستان نه تنها در پانتون ششته نمیتونن، بلکه اونا از تعلیمات ابتدایی هم محروم هستند، اگر یک خدمتی برای از وا کرده بتونیم و در فکر از وا هم باشیم، یک خیر بسیار بزرگ ملی هستند. مسئله دیگه که فیصله جرگه، ما بازم عرض میکنم که ما بیان که برای موفقیت یک کار باید تلاش بکنیم، نه به خاطر از این ناکامی یک گپ. ما از اول اگر فکر بکنیم که جرگه ناکام است، پس چگونه تصور بکنیم که یک انگیزه در جامعه تولید بکنیم که ایره به موفقیت برسونن؟ یقینا ناکام وقتی خواهد بود که ما امو فیصله های معقول، نظریات معقول مردم افغانستان در نظر نگیریم و او را به خاطر عملی شدنش میکانیزم عملی را برای تطبیقشان در نظر نداشته باشیم. ولی این میکانیزم عملی از طرف دولت در نظر خواهد منصور بود. لطفا بسیار فشرده به سوال هایی که متوجه شما بود پاسخ بگید. بله، سه پرسش هست ما داشتن که در مجموع
ما فشارده ایتور میکنم که بالاخره این جرگه نتیجهش به کجا میرسه. ما باور ما ایست که این جرگه ما را به صلح نزدیک نمیکنه. دوستان ما نباید فقط توقع بسیار هوایی از دیگرها داشته باشند. برای پیروزی جرگه مشورتی قبل از همه دولت مسئولین حکومتی باید خود تغییر بتن، بجای از اینکه دیگر میخوان همکار باشن خود به گونه‌ای بسازن که همکاری دیگر را جلب بکنن. نام تو تعیین میکنی، اجندار تو تعیین میکنی، افراد تو دستچین میکنی و ما را میگوی همکاری کن. ما میگویم قانونی حرکت کن، بجای مشورتی سر لوی جرگه آماده نیستی و میگویی بیا نیت خوب داشته باش. ببینین برادر، میکانیزم غلط، خودت آماده نیستی که قانون اساسی را روش بحث کنی. ما جنایستیم که روی قانون اساسی ملاحظه داریم. ما میخواییم مواد قانون اساسی تغییر بکنن، یعنی برخی از مواد قانون اساسی را ما قبول نداریم، مثل که طالبان قبول ندارد. ولی برای تغییرش ببین ولی ادهی مورد بله، ولی ما اصرای میگویم که لوی جرگه چرا میترسند که اون لوی جرگه ما تغییر قانون اساسی رو مطالبه میکنیم. ما نظام پارلمانی میخواییم، نظام ریاستی کنونی را عامل جنگ میدانیم. ما انتخابی شدن والیا رو میخواییم. والیای انتصابی و نوکر رئیس دولت عامل اساسی مشکل شدیم. چرا میترسین لوی جرگه اینجاست؟ ما میگیم که حضور نیروهای خارجی قانونمند شوه. ببینید آقای منصور، شما دارید که... تعریفتان از طالبا، ببینید تعریفی که دادن که نظام ریاستی و والیهای آقای کرزی باعث جنگ شدن، یک تعریف به این ترتیب از طالبا دادن که گویا طالبا کسایی هستند که از نظام ریاستی و والیها چی هستند ناراحت هستند. چقدر دقت دارید؟ خاص سر از اون نیست، خاص سر از این که تنها برای تغییر قانون اساسی اونا اصرار ندارن، نیروهای سیاسی دیگه هم اصرار دارن. دلیل گریز دولت از تدبیر لوی جرگه این است. ما میگویم که بس اسکان کوچی ها در قانون اساسی افغانستان آمده، مشکل از افغانستان به این قدر حل کنیم، به این بس یوایی نکنیم، تصویب کنیم. ما میگویم که بیطرفی افغانستان به تسجیل کنیم. اعلامیه مشارکت استراتژیک به نفع افغانستان نیست، ما را میسوزانیم. خروجی نیروهای امریکای از افغانستان قانونمند شود، قانونمند حضورشان، حدود صلاحیتشان، مدت حضورشان، تعدادشان، اینا را ما امیر میگویم که دلیل گریز دولت این است که هیچ چیز قانونی و نمیخواه به این ملت چیز بده. وقت ضایع میکنه، امکانات ضایع میکنه و چیز عاید نمیکنه، ذهن ما را مصروف میکنه و دنیا را مصروف میکنه. اینجا گپی اساسی است که از رای میکانیزمای قانونی و با یک طرح اساسی که آماده باشه که مشکل صلح حل شوه، میگه حکومت من قبول کن، قانون اساسی من قبول کن، نوکر من باش، کدام احمق از تفنگ خدا میمانه؟ این معلوم میشه که آماده نیستی برای صلح. بخشی از صلاحیت ها را حتی واقعا اگه میخوایی به طالب صلح کنی، بخشی از چیزها را باید بدی برش. اگه بناست که در قندار و المند رای میبره، چرا والیش نباشه از طالب؟ اگه میخوایی که خون یک آدم برات بسیار مهم است، تشکر آقای منصور. دوستای عزیز، برنامه ما به پایان خود نزدیک میشه. فقط یک نکته را میخوایم تذکر بتم که حضور که در این برنامه در این تالار حاضر هستن نمایندگی از همه افغانستان نمیکنن، فقط تعداد از دانشجوها، خبرنگاران و استادان دانشگاه هستن. بسیار تشکر از حضور همگیتان. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار.